چون چراغ لاله سوزان در خیابان شما، ای جوانان عجم جان من و جان شما. غوطه ها زد در ضمیر زندگی اندیشه‌ام، تا به دست آورده ام افکار پنهان شما. مهر و مه دیدم نگاهم برتر از پروین گذشت، ریختم طرح حرم در کافرستان شما. تا سنانش تیزتر گردد فرو پیچیدمش، شعله ای آشفته بود اندر بیابان شما. فکر رنگینم کند نذر تهیدستان شرق، پار لعلی که دارم از بدخشان شما. میرسد مردی که زنجیر غلامان بشکند، دیدم از روزن دیوار زندان شما. حلقه گرد من زنید ای پیکران آب و گل، آتشی در سینه دارم از نیاکان شما.